شخصیت‌های عالی قدر، دوستان مقاومت ایران، سلام بر همه شما. کنفرانس امروز ما به اوضاع فوق‌العاده ایران اختصاص دارد. تاریخ ایران در گیرودار لحظه خطیری است که برآیند روندهای طولانی 5 دهه گذشته است. خامنه‌ای مرد. اکنون نوبت تمامیت رژیم ولایت فقیه است که توسط مردم ایران، ارتش آزادی و قیام سازمان یافته آنها سرنگون شود. حالا بازماندگان خامنه‌ای یک شورای رهبری موقت رو پیش کشیدن تا ولی فقیه جدید رو معرفی کنند. اما هر کس رو که معرفی کنند فرقی نمی‌کنه. رژیم ولایت فقیه باید برود، آن هم به دست مردم و مقاومت ایران. همزمان اونها به سیاست تهدید و ارعاب توده های مردم ادامه میدهند تا هر مجالی برای خیزش مردم به جان آمده را از بین ببرند. درست در همین شرایط عوامل رژیم مجاهدین رو مستمر تهدید میکنن و برای حمله موشکی به مجاهدین در اشرف 3 در آلبانی خط و نشان میکشند. با این همه محال است بتوانند از سرنگونی فرار کنند، زیرا قیام ایران اگرچه در دیما به خون کشیده شد اما خاموش نشده و با نیروی بسا قدرتمندتر دوباره بر سر این رژیم فرود خواهد آمد. در همین روزهای اخیر کانون‌های شورشی فعالیت‌های خودشون رو افزایش دادن و مراکز سرکوب مردم رو مورد حمله قرار میدن. این فعالیت‌ها یک پیام مهم داره و اون اینه که در ایران یک نیروی فعال در روی زمین وجود داره، نیرویی که سازمان یافته است و توان سازمان دادن داره، حاضر به فداکاریه و در تلفیق با قیام مردم میتواند سرنگونی این رژیم را محقق کند. من همیشه گفتم و تکرار میکنم که سرنگونی فقط و فقط به دست مردم ایران و مقاومت سازمان یافته اونها امکان پذیره. شخصیت‌های محترم، در روز 9 اسفند شورای ملی مقاومت ایران دولت موقت برای انتقال حاکمیت به مردم رو برای برپایی جمهوری دموکراتیک بر اساس طرح 10 ماده‌ای مقاومت اعلام کرد. اعلام دولت موقت که سابقش به مهر ماه سال 1360 برمیگرده، تضمین دموکراسی و حاکمیت مردم بعد از سرنگونی رژیم ولایت فقیه. این رو در روی همه تلاش‌هایی که برای ادامه دیکتاتوری دینی یا بازگشت به دیکتاتوری وابسته صورت میگیره. ما برای برقراری یک جمهوری بر اساس آزادی و دموکراسی، جدایی دین و دولت، کثرت‌گرایی و برابری زن و مرد مبارزه می‌کنیم. نظامی که حقوق پایمال شده ی هموطنان بلوچ، کرد، عرب و ترکمن رو که هم در رژیم شاه و هم در رژیم کنونی از ستم مضاعف رنج بردند تأمین کنه. این مواضع علاوه بر طرح 10 ماده‌ای با جزئیات در برنامه دولت موقت و مصوبات شورای ملی مقاومت ایران آمده است. طرح خودمختاری کردستان ایران مصوب آبان سال 1362، طرح جدایی دین و دولت مصوب سال 1364 و طرح آزادی‌ها و حقوق زنان مصوب فروردین 1366 از این شماره.
طبق برنامه شورا دولت موقت حد اکثر طی 6 ماه باید در یک انتخابات آزاد مجلس مؤسسان رو تشکیل بده. با تشکیل مجلس مؤسسان دولت موقت مأموریتش به پایان میرسه و همه قدرت به نمایندگان مردم در این مجلس منتقل میشه. این مجلس چند وظیفه داره، از جمله تدوین قانون اساسی جمهوری جدید و تعیین یک دولت برای اداره امور کشور تا زمان تدوین و تصویب قانون اساسی جدید. باید تاکید کنم که با توجه به شرایط جامعه ایران و نقش مبارزاتی زن ایرانی، نیروی شایسته جایگزینی این رژیمه که ضرورتاً مدافع مشارکت فعال و برابر زنان در رهبری باشه، چه برای سرنگونی رژیم و چه برای دوران بعد از اون. بدون پایبندی به دموکراسی نه برانگیختن مردم برای به زیر کشیدن رژیم ممکنه، نه در فردای سرنگونی، اون هم در شرایط فوق‌العاده سخت، غلبه بر معضلات عظیم سیاسی و اجتماعی اقتصادی امکان پذیر میشه. از این نظر تلاش بازماندگان رژیم شاه که بازگشت به دیکتاتوری سابق رو جایگزین استبداد دینی معرفی میکنند، قبل از هر چیز به سود همین رژیمه. راستی چه خدمتی بالاتر از این برای بقایای خامنه‌ای که به توده های به سطوح آمده این چشمانداز نشون داده بشه که اگر این رژیم کنار زده بشه، جایگزین اون یک دیکتاتوری سلطنتیه که نام وزارت اطلاعات رو به ساواک تغییر میده. حالون که مبارزه مردم ما با بیش از 100,000 شهید فراتر از کنار زدن یک دیکتاتور، به زیر کشیدن هر نوع دیکتاتوری رو پیشاروی خودش داشته و داره. و به قول مسعود این کشاکش میان گذشته و حال با آینده است، جنگ ارتجاع و ترقی است. بله، این پیکار پررنجی که از 120 سال پیش برای آزاد کردن ایران از هر نوع دیکتاتوری در تلاطم است. فاشیسمی که با شعار حزب فقط حزب الله آغاز به کار کرد و حالا به روزهای پایانی خودش میرسه، هرگز نمیتونه با شعار فاشیستی جاوید شاه تجدید حیات کنه. دوستان عزیز، در ارتباط با جنگی که بر سر برنامه بمبسازی اتمی و موشکی رژیم و گروه‌های نیابتی سپاه پاسداران در گرفته، از جانب مقاومت ایران تاکید می‌کنم که طرف‌های درگیر باید حد اکثر مراقبت‌ها رو در جلوگیری از وارد آمدن هر گونه آسیب جانی و مالی به مردم ایران و تأسیسات مدنی و آموزشی و درمانی کشور به عمل بیاورند. در بحبوحه بمباران جان زندانیان در خطر است. جامعه جهانی و مدافعان حقوق بشر را فرا می‌خوانم که رژیم را برای آزادی بلادرنگ همه زندانیان، به ویژه زندانیان سیاسی، تحت فشار قرار بدهند. در پایان این نکته رو یادآور میشم که این تنها مردم ایران هستند که مشروعیت تعیین آینده سیاسی کشور خودشون رو دارند. هیچ آینده‌ای برای ایران از بیرون تحقق پیدا نمی کند. تجربه تلخ کودتا علیه دولت ملی دکتر مصدق نباید تکرار شود. همان کودتایی که یک دیکتاتوری تک حزبی خشونتبار رو برای 25 سال
به مردم ایران تحمیل کرد و زمین ساز روی کار اومدن خمینی در ایران شد و بزرگترین ضربه رو به دموکراسی در کل منطقه زد. حالا زمان آن است که مبارزه مردم ایران و کانون‌های شورشی و ارتش آزادی با سپاه پاسداران برای سرنگونی این رژیم به رسمیت شناخته شود و سفارتخانه‌های رژیم که مرکز جاسوسی و تروریسم آخوندهاست بسته شوند. حمایت از جایگزین دموکراتیک نه تنها همراهی با خواست مردم ایران، بلکه لازمه مبارزه با تروریسم و استقرار صلح و آرامش در منطقه و در جهان است. دوستان گرامی، در این مقطع بسیار حساس از تاریخ ایران و منطقه همه شما رو به روشنگری در قبال جریانات انحرافی که با تبلیغات دروغین مبلغ بازگشت دیکتاتوری قبلی هستند فرا می‌خوانم. تلاشی که تنها به سود رژیم آخوندی عمل خواهد کرد. همچنین شما رو فرا می‌خوانم به حمایت هرچه فعالتر از مردم ایران در مقاومتشان برای استقرار یک جمهوری دموکراتیک. سلام بر آزادی، پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران. درود بر همه شما.